این ویدیو ساخته شده تا بهت یاد بده چطور مدار ثروت رو در 4 سطح باز کنی: بدن، ذهن، قلب و روح. یاد میگیری چطور از تنش و انقباض بیرون بیای، چطور باورهای محدود رو بازنویسی کنی، چطور احساس و فکر رو هماهنگ بسازی و چطور انرژی ثروت رو در دیگران هم بیدار کنی. در پایان نشونه های یه روح ثروتمند رو میشناسی، نشونه هایی که در حس، تصمیم و رابطه ها دیده میشن. و بعد از اون میریم سراغ یه تمرین خاص، نه مدیتیشن، نه تلقین مثبت، یه فرایند هیپنوتیزمی آگاهانه برای فعال کردن مدار جمعی ثروت. در چند دقیقه بدن، ذهن و قلبت در یک موج واحد قرار میگیرن، موجی که از تو شروع میشه و تا خونت، خانوادت و جهان اطرافت میرسه. پس فقط گوش نده، عمل کن، نفس بکش، جریان رو حس کن. از همین لحظه تولد روح ثروتمند آغاز شده. درست همونطور که در وبینار آهنربای ثروت در 48 ساعت انجام دادی، فرکانس جذب رو فعال کردی و ذهن ناخودآگاهت رو از برنامه‌های محدود کننده پاک کردی، اونجا ما ذهن رو دوباره برنامه ریزی کردیم. اما حالا وقتش یه قدم جلوتر بری. اینجا قرار مدار انرژی ثروت در سطوح بالاتر فعال بشه، در بدن، در قلب، در میدان اطرافت. تو یاد میگیری چطور فقط ثروتمند نباشی، بلکه روح ثروتمند بشی. چطور حضور تو خودش میدان جذب بشه. چطور وقتی بالا میری دیگران هم بالا بیان. با ما بمون، چون حالا وقتش مدار روح ثروتمندت روشن بشه. جریان داره میاد، حسش کن و همراهش شو. قبل از اینکه ذهن آرزوهات رو بسازه، بدنت باید بتونه نگهشون داره. خیلی خواسته های بزرگ دارن، اما بدنشون هنوز در تنش و اضطرابه. بدنی که در بقا زندگی میکنه نمیتونه انرژی دریافت بزرگ رو در خودش حمل کنه. هر سلول تنت داره از طرف تو حرف میزنه. وقتی بدن تنگ میشه و قفسه سینت بسته میشه، جهان این پیام رو میگیره: من هنوز آماده نیستم. وقتی نفسات کوتاه میشن، میدان دریافتت جمع میشه و همونجا، تو همون لحظه، خواستت مثل نسیمی که به در بسته میخوره از کنارت رد میشه. روح ثروتمند این رو میفهمه. بدن اولین دروازه دریافت توه. بدنی که آرومه با جهان شفافه. انگار داره میگه: من امنم. الان وقت دریافته. بذار ساده بگم، تا وقتی بدن قفل باشه، پول، فرصت، رابطه، الهام در مدار تو نمیمونن. بدن زبان پنهان تو در برابر جهانه. دانه فقط وقتی میشکفه که تاریکی خاک رو پذیرفته و تو هم همینطور هستی. وقتی مقاومت توی بدنت آب میشه، اتفاقات بی صدا میان سمت تو. آرامش واقعی در سکون نیست، در جریانه. جریانی که از دل پذیرش رد میشه و بدن تو آینه این جریانه. هر وقت میترسی، هر وقت حس میکنی از مسیرت دور افتادی، به جای جنگیدن با افکارت، بدنت رو حس کن. زیر پوستت رو بشنو. شونه‌هات، گلو، شکمت. ببین کجا گرفتگیه. گاهی فقط 3 نفس عمیق کافیه تا دوباره به مدار برگردی. همین 3 نفس یعنی فرمان بازگشت به جریان آفرینش. علم بهش میگه هماهنگی قلب و مغز. وقتی بدن آروم میشه، نور مغز عوض میشه. ضربان قلب ریتم دیگه‌ای میگیره و کل سیستم انرژی از حالت بقا میره تو حالت آفرینش. و از اون لحظه به بعد
بدن دیگه دشمن روح نیست، ساز روحه. هر نفس آگاهانه یه نوت تازه است در سمفونی دریافت و هر بار که درونت آروم میشه یه لایه تازه از روح ثروتمند تو بیدار میشه. بدن نقطه آغاز کاره. اگه بدن خاموش باشه هیچ ذهنی کار نمیکنه. تا وقتی در تنش باشی مدارت بسته است. میخوای زندگیت رو تغییر بدی؟ ایده خوبیه. اما لازمش اینه که انرژی اون تغییر رو در بدنت نگه داری. قبل از هر چیز بدنت باید یاد بگیره به جای واکنش تنظیم بشه. عصب واگوس همون خط ارتباطی بین مغز و بدن. شیمی بدن زبون احساساته. اون بهت میگه توی چه وضعیتی هستی. و سیستم عصبی بقا نگهبان قدیمیه که فقط دو چیز بلده: یا بجنگ یا فرار کن. وقتی در آرامش میمونی مغز به بدن پیام میده اینجا امنه، حالا وقت آفرینشه. هر دم عمیق یه فرمان به جهان و هر بازدم یه پاکسازی مداره. در شرق بهش میگن پرانا، در غرب تنظیم عصبی خودکار. در ایران باستان فره و هر بیدار. اسمها فرق میکنن اما قانون همونه. همه جا بدن آرام یعنی دروازه باز خلقت. حالا وقتشه یه امتحان کنیم. 3 نفس عمیق بکش. با دم دریافت کن. با بازدم رها کن. و دوباره تکرار کن. در همین سادگیه که انرژی تغییر میکنه. بدن تو به زبان پنهان جهان حرف میزنه. زبونی که اگه یادش بگیری، اگه بهش گوش بدی، اولین لایه از روح ثروتمندت رو فعال میکنی. ذهن تو فقط محل فکر کردن نیست. یک میدان زنده است. هر لحظه با میدان بزرگتر جهان حرف میزنه. هر فکر تو مثل موجیه که روی آب میفته. اگر آروم باشه تصویر زندگی روشن میشه. اگه پر از ترس و تردید باشه همه چیز توی امواج گم میشه. تا 7 سالگی ذهن ما تو حالت تتا بوده، یعنی جذب، تقلید، هیپنوتیزم. اون سالها فقط ضبط کردیم. ترس‌ها، نگرانی‌ها، کمبودها و برنامه‌هایی رو که حتی مال ما نبودن. حالا وقتی میخوای ثروت یا آرامش بسازی، اون برنامه قدیمی از درونت میگه نه، این برای تو نیست. و جهان هم دقیقاً همونو میگیره. اینجاست که روح ثروتمند وارد میشه. با بازنویسی، نه با تکرار جمله‌های مثبت، با آگاهی، با دیدن این حقیقت که من نمیتونم، صدای تو نیست. اصلاً حتی مربوط به تو نیست. این صدای ترسیه که سالها پیش وقتی کاملاً باز بودی شنیده شده. وقتی اینو بفهمی دیگه باهاش نمی جنگی، فقط رهاش میکنی. و درست همونجا ذهن از حالت بقا جدا میشه و وارد آفرینش میشه. علم هم همینو گفته. بروس لیپتون نشون داد بدن با ژن‌ها تصمیم نمیگیره، با پیام‌هایی تصمیم میگیره که از ذهن دریافت میکنه. وقتی ذهن روی وفور باشه، بدن هورمون‌های رشد و ترمیم رو فعال میکنه. وقتی ذهن روی ترس باشه، بدن میره روی جنگ یا فرار. ذهن خلاق یعنی کنترل، یعنی تو برنامه نویس زندگی خودت میشی. واقعیت از بیرون عوض نمیشه، از تصویری عوض میشه که در ذهن تو تثبیت شده. در سکوت، ذهن خلاق مثل یه هنرمنده. هر چیزی رو که با احساس درست ببینه، جهان مجبور میشه براش بسازه. و حالا که ذهن آماده است، وقت فرمانه. ذهن تو مرکز فرمانه. فکر کنم خوب بدونی دیگه که وقتی درست تنظیم نیست، هیچ چیزی در بیرون کار نمیکنه.
تو این رو هم میدونی که با هر فکر فقط فکر نمی کنی، تو فرمان صادر می کنی. هر فکر یک موج الکتریکیه و احساسی که پشت فکر قرار میدی اون موج رو 1000 برابر قوی تر میکنه. کائنات هم که با کلماتت کاری نداره، اون فقط ارتعاشت رو رصد میکنه. وقتی میگی من پول میخوام اما در درونت حس کمبود داری، دقیقاً همون رو پخش میکنی که نباید، یعنی حس نداشتن. و جهان زرنگتر از اونیه که دروغ تو رو باور کنه. پس الان وقتش برنامه‌هاتو بازنویسی کنی. برنامه‌های ذهنی تو با احساس نوشته شدن و فقط با یک احساس تازه میتونی بازنویسیشون کنی. پس فقط بهش فکر نکن، حسش کن. اون نسخه ای از خودت رو که در فراوانی زندگی میکنه ببین. صدای اون رو بشنو، لمسش کن. اینطور ذهنت هم یاد میگیره طور دیگه فکر کنه. در علم به این میگن نورون‌های آینه‌ای. ذهن نمیتونه بین واقعیت و تصور فرق بذاره. وقتی واقعاً چیزی رو احساس میکنی، همون شبکه عصبی فعال میشه که در تجربه واقعی اون اتفاق فعال میشه. یعنی خلق از همین جا شروع میشه. اما بدون، این فقط درباره تو نیست. روپرت شلدریک میگه هیچ ذهنی جدا از بقیه نیست. ما جدا نیستیم. در اقیانوسی به نام خدا ما جزیره‌های تنها نیستیم. در عمق هممون به هم متصلیم. هر ذهن موجی از یک آگاهی بزرگتره. آگاهی که از طریق ما خودش رو تجربه میکنه. این یعنی وقتی ذهن و احساس خودت رو بالا میبری، داری بسامد کل اقیانوس رو بالا میکشی و هر باور تازه‌ای که در درون تو شکل میگیره راه خودش رو به ذهن‌های دیگه پیدا میکنه. تو فقط زندگی خودت رو تغییر نمیدی، بلکه الگویی تازه در میدان جمعی میسازی. و این همون لحظه‌ایه که روح ثروتمند از یک آگاهی منفرد به یک میدان تبدیل میشه. حالا دستورش ساده است. هر روز فقط یک باور قدیمی رو شناسایی کن و جاش رو با یک احساس تازه عوض کن. در همون لحظه نه فقط مدار تو، بلکه مدار صدها ذهن دیگه هم بالا میره. تو جزیره خدا نیستی، تو خود اقیانوسی که از تو عبور میکنه. هرچه در تو بالا میره، در جهان هم بالا میره. اینجا همون لحظه است. لحظه ای که انرژی درونت آماده جهشه. قلب فقط برای احساس ساخته نشده. قلب یه راهنماست، یه هدایتگره. اون قطب نمای درونیه که مسیر ثروت رو بهتر از هر نقشه‌ای میدونه. هرچی در ذهنت خلق کردی، اگه از قلب نگذره خاموش میمونه، چون این قلبه که بهش جون میده. گوش کن، قلب تو فقط یه پمپ خون نیست، یه میدان الکتریکیه 1000 برابر قوی تر از مغز. وقتی عشق، سپاس یا آرامش رو فعال میکنی، اون میدان تا چند متر از بدنت گسترش پیدا میکنه. تو عملاً داری فضا رو عوض میکنی. علم میگه وقتی مغز و قلب در یک ریتم حرکت میکنن، بدن وارد حالت خلق میشه. اما اون چیزی که علم هنوز کامل نمیفهمه اینه که این ریتم فقط درون تو نمیمونه، به بیرون نشت میکنه. در سنت‌های شرقی بهش میگن جریان چی. در ایران باستان هماهنگی با اش و در نگاه بلاواتسکی لحظه‌ایه که روح ماده رو بیدار میکنه. تو فقط یه فرد نیستی، یه محور زنده در شبکه بزرگ آگاهی جهانی هستی. هر بار که ارتعاشات احساس در تو بالا میره، میدان اطرافت هم اوج میگیره. حتی وقتی ساکت به نظر میرسی، با هر نفست
با جهان حرف میزنی. قلب هماهنگ فقط توی مدیتیشن فعال نیست. در زندگی روزمره امتحان میشه. کسی با استرس حرف میزنه. تو مکس کن. نفست رو تنظیم کن. نگاهت رو ثابت نگه دار. آرامش تو ریتم اون رو پایین میاره. جواب لازم نیست. حضور کافیه. اگر پول خرج میکنی با خودت نگو رفت. بگو جریان شروع شد. همین جمله مدار رو تغییر میده. پول تا وقتی تو جریان باشی به تو بر میگرده. اگر از کسی الهام گرفتی تحسینش کن. حسادت انرژی رو قفل میکنه. تحسین باز میکنه. با تحسین خودت رو بالا میکشی. نه اینکه وارد میدان دیگری بشی. نتیجه نامشخصه. حس پشت تصمیم رو چک کن. اگر بوی ترس میده توقف کن. اگر از عشق قدم بردار. قلب مسیر رو میفهمه حتی وقتی ذهن شک داره. صبحها قبل از هر کار دستت رو بذار روی سینه. 3 نفس آروم. بعد بگو من امنم. وفور در من جاریه. همین کافیه. جزئیات کوچک رو دست کم نگیر. تشکر کوتاه. یه لبخند. پذیرفتن کمک بدون توضیح اضافه. اینها میدان تو رو بزرگ میکنن. دلتنگی میزنه بالا. دست رو بذار روی قلب. 3 ثانیه مکس کن. این 3 ثانیه دروازه خروج از بقاست و ورود به آفرینش. جهان همین رو میشنوه. اگر روزت سخت بود شب رو با یک بخشش کوچک ببند. یه نیت ساده. یه کمک کوتاه. یه قهوه. بخشش آگاه مدار فردا رو باز میکنه. نه گفتن رو یاد بگیر. نه ای که از احترام به خودت باشه یه بله بزرگ به مسیرته. اصل نهایی. کنترل بیرون رو رها کن. ریتم درونت رو نگه دار. قلب هماهنگ فضا رو تنظیم میکنه. تو مرکز این میدان هستی و هر بار که آروم میشی یه حلقه تازه از وفور بی صدا و نامحسوس در اطرافت فعال میشه. حالا وقتش جریان رو باز کنی. انرژی رو نگه ندار. بفرستش بیرون. هر چی در تو جمع میشه اگه جاری نشه میمیره. ثروت، عشق، الهام، حتی ایمان. همه وقتی زنده‌اند که در حرکت باشن. روح بخشنده از کمبود نمیده، از وفور میده. چون میدونه هر چی بده برمیگرده. نه از قانون، از هماهنگی. به زندگی نگاه کن. درخت وقتی میبخشه خشک نمیشه. رود وقتی جاری میشه تمام نمیشه. خورشید وقتی میتابه خسته نمیشه. و تو از همون جوهری. تو بخشی از مدار کائناتی. وقتی چیزی میدی، وقت، لبخند، کمک، پول، الهام، میدان اطراف تغییر میکنه. پالس میفرستی. به بقیه اجازه میدی بالا بیان و اینجاست که موج جمعی شکل میگیره. همون موجی که روح ثروتمند باهاش زمین رو بالا میکشه. با هر لبخند، با هر الهام، با هر قدمی که از عشق برداشته میشه. دیگه فقط در حال جذب نیستی. داری خلق میکنی. داری جریان میسازی. داری جهان رو بالا میکشی. پس الان بگو با خودت من در مدار وفورم. من در مدار جریانم. من روح بخشنده‌ام. و هر چیزی که از من عبور میکنه به هزاران شکل تازه برمیگرده. همین لحظه مدار کامل میشه. بدن جریان، ذهن خلاق، قلب هماهنگ و روح بخشنده. 4 لایه یک روح ثروتمند. 4 مسیر بازگشت به منبع. داریم کم کم به تمرین قدرتمند آخر این اپیزود نزدیک میشیم. اما قبلش باید یه چیز مهم رو با هم روشن کنیم. 14 نشونه یه روح ثروتمند.
نشونه هایی که اگه فقط یکی دو تاش همین الان در تو فعاله، یعنی مسیرت آغاز شده. یعنی مدار از قبل باز شده و فقط کافیه ادامه بدی. اولین نشونه یک روح ثروتمند خیلی ساده است. بدنش بازه. وقتی مضطربی، شونه‌هات جمع میشن. نفست کوتاه میشه. بدنت اعلام میکنه فعلا نه، آماده نیستم. و جهان دقیقاً به همین نه جواب میده. اما یک روح ثروتمند این رو میدونه. قبل از هر تصمیم و هر خلق بدنش باید باز باشه. باز یعنی چی؟ یعنی یک لحظه مکث، یک دم عمیق، بازدمی که تنش رو میریزه و تو به سرعت برمیگردی به مدار دریافت. چیزی پیچیده نیست، نه مدیتیشن لازم داره نه تمرین خاص. فقط یک بدن که میگه من امنم، آماده‌ام، باز هستم. یه حقیقت ساده. بدن باز فرصت رو جذب میکنه. بدن بسته فرصت رو رد میکنه، حتی اگر خودت نخوای. روح ثروتمند از همین نقطه شروع میکنه. نه از ذهن، نه از آرزو، از بدن، از همین آمادگی ساده. 2. ذهن یک روح ثروتمند تکرار نمیکنه، خلق میکنه. ذهن فقیر همیشه از گذشته حرف میزنه. سال قبل نشد، پس امسالم نمیشه. همین یک جمله تمام آینده رو میبنده. اما روح ثروتمند یک سوال داره. فقط یک سوال که همه چی رو عوض میکنه. اگه این ممکن باشه چی؟ همین. نه جمله مثبت، نه تظاهر. فقط یک سوال که ذهن رو از مسیر قدیم جدا میکنه و پرتابش میکنه به آینده. ذهن خلاق کارش چیه؟ اینکه تصویر تازه بسازه. پس تصویرت رو از چیزی که میخوای بساز، نه اون که نمیخوای. و حالا وقتی اون تصویر رو با احساس واقعی همراه میکنی، ذهنت باور میکنه و میگه باشه، این واقعیت جدیده. از همون لحظه رفتار تو شروع میکنه تغییر کردن. محکمتر حرف میزنی، واضحتر تصمیم میگیری، انتخاب ها عوض میشن. تو دیگه کپی برابر اصل گذشتت نیستی. تو بازیگر نسخه جدیدت میشی. نسخه‌ای که خودت ساختی، نه نسخه‌ای که از دیگران کپی کردی. روح ثروتمند این رو میفهمه. هرچی رو نتونی توی ذهنت بسازی، تو زندگیت هم به دست نمیاری. پس خلق کن. هر روز. با یک تصویر تازه، با یک سؤال تازه، با یک احتمال تازه. اینجاست که ذهن تو از تکرار گذشته میره توی آفریدن. قلب روح ثروتمند قایم با شک بازی نمیکنه. احساساتش رو میبینه، نه این که ازشون فرار کنه. اگه غم داره پنهان نمیکنه. اگه میترسه به خودش دروغ نمیگه. اگه امید داره خاموشش نمیکنه. همین صداقت ساده قلب رو باز نگه میداره. باز بودن یعنی جریان. وقتی درونت صاف باشه، ارتعاشت هم صافه. اینجا همونجاست که اندیشه و احساس یکی میشن و جهان میفهمه با کی طرفه. دوگانگی که نداشته باشی، پاسخ گرفتن از جهان سخت نیست. قلبی که هماهنگه میگه من امنم. همین جایی که هستم هم میتونم رشد کنم. این نشونه رو خودت شاید نبینی، اما بقیه میفهمن. آدم‌ها کنار تو آروم میشن بدون اینکه کاری کرده باشی، چون قلب هماهنگ هوا رو آروم میکنه. نشانه 4 نوری که بدون تلاش پخش میشه. بعضیا فقط پا میذارن تو اتاق و فضا عوض میشه. نه به خاطر حرفاشون، به خاطر حالشونه. روح ثروتمند همینطوره. نه اینکه انرژی اجرا کنه یا ژست بگیره. حالش واقعیه، بدون تنش. این همون چیزیه که امروز بهش میگیم میدان. یه گستره نامرئی که همه حسش میکنن. اگه آرومی، فضا آروم میشه. اگه امیدواری، امید تو نگاه بقیه روشن میشه. فکر نکن تصادفیه. نیست. این ارتباط ناخودآگاهه.
شلدریک اسمش رو گذاشت میدان مورفیک، جایی که احساسها پخش میشن. روح ثروتمند حالش رو پنهان نمیکنه، اما روی بقیه هم نمیریزه. از محیط تأثیر نمیگیره، محیط رو تنظیم میکنه. نشانه 4 یعنی تو طبیعی فضا رو روشن‌تر میکنی، نه با تلاش، با بودن. 5. بخشش براش یک انتخاب نیست، یک مکانیسم انرژیه. روح ثروتمند برای اینکه ببخشه دنبال دلیل نمیگرده، چون میدونه انرژی فقط وقتی زنده میمونه که حرکت کنه. درخت وقتی میبخشه ضعیف نمیشه، ریشه دارتر میشه. رود وقتی جاریه خسته نمیشه، پاکتر میشه. تو هم همینجوری کار میکنی. در زیست شناسی سلول بروس لیپتون نشون داد سلولی که با بقیه در ارتباط رشد میکنه، سلولی که جدا میمونه میمیره. در انرژی هم همینطوره. روح ثروتمند میده چون جریانش اینطوری سالم میمونه. زمان، انرژی، لبخند، الهام، کمک، حتی دعا. هر چیزی رو که از عشق میاد بدون حساب و کتاب میفرسته بیرون، چون میدونه جریان فقط وقتی میمونه که از تو عبور کنه. 6. از موفقیت دیگران میلرزه؟ نه، روشن‌تر میشه. ذهن فقیر وقتی کسی موفق میشه نگران میشه، جمع میشه، مقایسه میکنه. اما روح ثروتمند وقتی یکی بالا میره برق نگاهش بیشتر میشه، چون میفهمه وقتی مسیر برای یکی باز شده یعنی مسیر برای اون هم فعاله و برای همه. وقتی شادی موفقیت دیگران رو جشن میگیری، مغزت یاد میگیره این حس امنه، پس اجازه میده این حس در زندگی خودت هم فعال بشه. حسادت یعنی انقباض، الهام یعنی جریان، و روح ثروتمند همیشه جریان رو انتخاب میکنه، چون میخواد جاری باشه، نه راکت. وقتی میبینی کسی رسید، تو فرار نکن، نخند، قضاوتش نکن. نگاه کن و بگو امکان رسیدن هست، نوبت منم میرسه. و همین جمله مدار رو باز میکنه. نشانه 7. روح ثروتمند به انرژی جمعی اهمیت میده. تو فقط تو مدار خودت حرکت نمی کنی، بخشی از یه شبکه‌ای، شبکه احساسها، فکرها، نیتها. هر کلمه‌ای که میگی، هر نیتی که میذاری یه موج میسازه، موجی که میره تو میدان جمعی. ایران باستان به این میگفت عشه، هماهنگی فکر، گفتار، عمل. راستی درون که بیرون رو هم شفاف میکنه. وقتی از ترس حرف میزنی، مدار رو میبندی. وقتی روشن و صادق حرف میزنی، ارتعاشت میره بالا و محیط رو هم میکشه بالا. روح ثروتمند اینو میفهمه. حضورش فضا رو عوض میکنه، حتی وقتی ساکته. نشانه 8. روح ثروتمند حضور داره. نه تو گذشته گیر میکنه، نه تو اضطراب آینده گم میشه. اینجاست، در لحظه، جایی که قدرت واقعاً روشنه. وقتی تو گذشته میمونی، انرژی سنگین میشه. وقتی میری تو آینده، تمرکز پخش میشه. اما همین الان، با هر نفس، تو وصل میشی به منبع. روح ثروتمند وسط هیاهو گم نمیشه. تو مرکز خودش میسته. نه دنبال آرامش مصنوعیه، نه دنبال هیجان بیپایه. دنبال حقیقت لحظه است. لحظه ای که میگه الان همه چیز ممکنه. یه روح ثروتمند از چیزهای کوچیک فرار نمیکنه. از چیزهای بزرگ هم نمیترسه. چیزی که فرق میسازه ظرفیته. آدمی که ظرفیت پایین داره با یه نعمت کوچیک هیجان زده میشه. با یه تغییر کوچیک هم به هم میریزه. این یعنی مدار ناپایداره. اما روح ثروتمند یه چیزو خوب میفهمه. هرچی ظرفیتت بیشتر بشه، جهان راحت تر بهت میده. ظرفیت یعنی چی؟ یعنی بتونی هم انرژی پول رو نگه داری، هم مسئولیتش رو، هم لذت بودنش رو.
یعنی وقتی فرصت میاد جمع نشی، وقتی پول میاد گم نشی، وقتی جریان زیاد میشه عقب نکشی. روح ثروتمند ظرفیت رو با تمرین میسازه، با نظم، با کنترل احساس، با توسعه میدان ذهنی. هر بار که میتونی کمی بیشتر تحمل کنی و نگهداری، مدار دریافتت بزرگتر میشه و جهان همیشه به اندازه ظرفیتت میریزه، نه آرزوهات. نشانه 10. انتخابهاش از آگاهی میاد، نه از واکنش. روح فقیر واکنشیه، اتفاق میفته. بعد اون میپرسه حالا چی کار کنم؟ اما روح ثروتمند واکنش نمیده، انتخاب میکنه. فرقش چیه؟ واکنش از ترسه، انتخاب از آگاهیه. وقتی اجازه میدی لحظه تو رو کنترل کنه، تو بنده شرایطی. اما وقتی یک لحظه مکث میکنی، نفس میگیری، احساست رو تنظیم میکنی، اون وقت قدرت برمیگرده دستت. یعنی چی؟ یعنی تو مدار رو تعیین میکنی، نه اتفاقها. روح ثروتمند قبل از هر کار فقط یک سوال میپرسه: این انتخاب منو بالا میبره یا پایین؟ همین سوال ساده زندگی رو عوض میکنه. آدم معمولی دنبال نتیجه است. روح ثروتمند دنبال ارتعاشه، چون میدونه نتیجه فقط دنبال ارتعاشه. نشانه 11 فروتنی واقعی داره، نه فروتنی نمایشی. روح ثروتمند نیاز نداره خودش رو ثابت کنه، نه با حرف، نه با نمایش، نه با مقایسه. این فروتنی از ضعف نمیاد، از آگاهیه. وقتی میدونی ارزش تو از درون میجوشه، دیگه نیاز نداری برتریت رو به کسی نشون بدی. سکوت میکنی، اما حضورت حرف میزنه. اگه موفقه، بلند پروازیش رو نگه میداره، اما متواضع میمونه، چون میدونه موفقیتش از مدار بالاتر اومده، نه از رقابت با کسی. فروتنی روح ثروتمند یعنی من کافیم. برای درخشیدن لازم نیست کسی رو شکست بدم. این فروتنی ریشه عزت نفس واقعیه، نه جایگزینش. نشانه 12 طبع بلند داره و خودش رو کوچیک نمی‌کنه. روح ثروتمند خودش رو کوچیک نمی‌کنه تا کسی حالش بهتر بشه و خودش رو بزرگ نمی‌کنه تا کسی رو تحت تأثیر بذاره. این طبع بلند غرور نیست، لجبازی هم نیست. یک انتخابه. انتخاب این که من در ارتفاع خودم میمونم. اگه وارد جمع میشه، سطح حرفا رو پایین نمیاره. اگه وارد رابطه میشه، ارتعاشش رو فدا نمیکنه. اگه با آدمهای منفی روبرو بشه، به جای سقوط فاصله میگیره. طبع بلند یعنی من ارزشم رو خرج اثبات نمی کنم. خودم رو با احترام نگه می دارم. و همین رفتار بی صدا اطرافیان رو هم بالا می کشه. نشانه 13 مسئولیت رشدش رو می پذیره. روح ثروتمند دنبال مقصر نمی گرده. نه دنیا، نه آدمها، نه گذشته. میدونه هر تجربه خوب یا سخت یک پیام داره، یک درس، یک قدم برای جلو رفتن. وقتی مشکلی پیش میاد نمیگه چرا این اتفاق افتاد، میگه باشه، چی میتونم ازش یاد بگیرم، چی رو باید بهتر کنم. این یعنی بلوغ، این یعنی قدرت واقعی. چون روح ثروتمند هیچ وقت خودش رو قربانی نمیبینه. میگه من در مسیرم، میفهمم، یاد میگیرم، رشد میکنم و از هر اتفاق نسخه قوی تری از خودم رو میسازم. این یعنی مسئولیت، نه سنگین، نه ترسناک. یک انتخاب روشن، یک احترام به مسیر. روح ثروتمند میدونه رشدم با منه و من آماده‌ام قدم بعد رو بردارم.
نشانه 14. روحش بزرگه. واقعاً بزرگ. روح ثروتمند خودش رو با چیزهای کوچیک درگیر نمی‌کنه. به جای رنجیدن میگذره. به جای مقایسه میسازه. به جای اینکه بگه چرا اینطور شد، میگه باشه، از این هم عبور میکنم. روح بزرگ یعنی چی؟ یعنی ظرف درونت بزرگه. حرفای کوچیک تکونت نمیده. حسادت، قضاوت، ترس یا حرف مردم مسیرت رو منحرف نمیکنن. چون تو میدونی کی هستی، میدونی کجا داری میری و هیچ چیز کوچیکی انرژی یک هدف بزرگ رو خراب نمیکنه. روح ثروتمند دلش روشنه، نگاهش بالاست، رفتارش از جایگاهی میاد که اسمش طبع بلنده. وقتی کسی اشتباه میکنه میفهمه. وقتی کسی میترسه حمایت میکنه. وقتی کسی موفق میشه شاد میشه. این یعنی عظمت. این یعنی بلوغ. این یعنی انرژی انسانی که نه فقط خودش بلکه همه رو با خودش بالا میبره. ما تا اینجا مهمترین نشانه ها و ویژگی های روح ثروتمند را مرور کردیم. بعضی از این خصوصیات شاید همین حالا در تو فعال باشه، اما خبر مهم اینه که همه این ویژگی ها قابل کسب شدنن، برای تو و برای هر کسی که با میدان تو در ارتباطه. روح ثروتمند بودن فقط یک حالت نیست، یک انرژی مصریه. انرژی که هم خودت رو بالا میبره و هم دیگران رو. پس حالا قبل از ورود به تمرین ازت فقط یک سوال دارم. حاضری محیطت رو و به دنبالش جهان رو ثروتمندتر کنی؟ اگه حاضری در سکوت بگو من روح ثروتمندم و ثروت را مصری میکنم. حالا شروع میکنیم. چیزی که فرق میسازه ظرفیته. الان فقط رها کن. پاهاتو روی زمین حس کن و اجازه بده وزن بدنت پایین بره. بدون تلاش سنگین میشی و زمین نگهت میداره. حالا یه دم آهسته و یک بازدم طولانی تر. با هر بازدم بدنت یه درجه رهاتر میشه. تنش‌ها از پاها شروع میکنن به پایین رفتن و تو فقط مشاهده میکنی. الان کف پا رو حس کن. گرما، سنگینی، نبض. هرچی حس کردی درسته. حالا تصور کن جریان انرژی داره بالا میاد. به زانو، به شکم، به مرکز بدنت، جایی پشت ناف، نقطه‌ای که بهش میگن هارا یا هسته قدرت درونی. همینجا یک نقطه روشن، یک هسته آرام داره فعال میشه. حالا توجه رو ببر بالا به پیشونی. یک نور کوچیک اونجاست. شفاف، ثابت، آروم. این نور ذهن رو باز میکنه. فکرها میان و میرن و تو فقط نگاه میکنی. الان احساس کن که این صدا از درونت میاد. من آمادم. جریان ثروت از من عبور میکنه. دوباره آروم اما محکم. من آمادم. جریان از من عبور میکنه. بدنت این جمله رو قبول میکنه. ذهن آروم میشه.
قلب باز میشه. دستت رو بذار روی سینه. یه نفس آروم بکش و حس کن قلبت گرم میشه. این گرما الان داره فعال میشه. با دم انرژی وارد میشه. با بازدم از قلب در بدن و اطرافت پخش میشه. هر تپش قلب یک موج قدرته. موجی که تا چند متر بیرون از بدنت میره. حالا در شونه ها، بازوها، انگشتا انرژی جمع میشه. گرم، زنده، پرقدرت. این انرژی ثروته، انرژی بخشش، انرژی انتقال. حالا میریم سراغ بخش اصلی هیپنوتیزم. یه نفر رو بیار تو ذهنت. کسی که میخوای براش خیر و فراوانی آرزو کنی. اسم لازم نیست، فقط حضورش در ذهن. حالا از مرکز قلبت یک موج نور طلایی بفرست سمتش. با عشق، با نیت. این موج وقتی از تو ارسال میشه چند برابر قوی تر برمیگرده. این قانونشه. تو الان در مرکز یک مدار زنده‌ای. بخشش، بازگشت، تقویت. هرچی بیشتر میدی، بیشتر هم میگیری. حالا یه موج دیگه بفرست. این بار بزرگتر. این انرژی الان فعال شده. این میدان واقعیه، قابل احساس، قابل اندازه‌گیری. حالا این انرژی رو از بالای سر تا پایین ترین نقطه بدنت پخش کن. طوری که هر سلولت رو روشن کنه. مثل یه شهر چراغانی شده. و بدنت یادش میاد که ثروت یعنی جریان و جریان یعنی من. از این لحظه هر بار به این نقطه برگردی، این مدار قوی تر میشه، واضح تر، فعالتر، تأثیر گذارتر. تو الان در فرکانس روح ثروتمند هستی. قلب باز، ذهن شفاف و انرژی در گردش. اگه این حالت رو فقط چند دقیقه بعد از پایان ویدیو نگهش داری، تا ساعتها در میدان تو میمونه و جهان سریعتر از اون چیزی که فکر میکنی بهت پاسخ میده.